من درود و درهبات گشان سنگتان و واجهان و بانکان که مرچی دا ما یک جا بودتگیم که یک زرشانی دا برجم بداریم با دو موضوعی واسه یکیش این که 10 دسامبر روز جهانی حقوق بشر بیتا و انچوش که ما شما زانه ادا نزدیک به یک قرن بی که بلوچستان چا بلوچ دستا گرگ بودتا یعنی آئی حق چا آئی گرگ بودتا بل بلوچ هنگت جنگ و جیڑیں که وطی حق و حقوقا چا حکومتان مرکزی که پرک نکن چا هر نیمگا بودتگان چه ایران توکا ببید چه پاکستان توکا ببید یا شیک افغانستان توکا ببید آنگو وطی حق پدا بجانتے و میں دومی بار ہم کہ انو دا حسن اشیاء کہ میں بلوچستانا چا اشیاء کہ انو حسن ہم گشتر لوٹاں بحربون بکنا ما اشی بارا مخالف ہیں بلوچستان ہر وحدی کے بحربون خنک بوتا پا ہر بہانے یا بلوچا ہچ نا پیدا نرسا بلوچ ہمیشہ بازکتر بوتا وارتر بوتا شریکتر بوتا ما اگر ہنو ہم بچارے بلوچستانی بار کنگا مغربی بلوچستان اولا شین کے بلوچستان کولان 3 بار کنگ بوتا و ہر باہری یک کشوری دستا دیگ بوتا پدا انو اگر ما بچارے مغربی بلوچستان کی ایرانی جغرافیائی توقعیں آئی ہم چا وحدی کے دا بوتا چا 1307 شمسیہ پہاڑ بہانے یا اشی کے یہ ملک کو ہاندو دماغ یہ مزنت یہ بات بار کنک بی تاشی کے شمی حق و حقوق شمارا برسان شمی واز شاتر بی بار کنک بود سے جا پدا بلے تروچ مرچی گا ما گندگی بحرانی کچھ بلوچستان جدا بودتگا وضعیت شرائط زندگی اقتصاد درستین چیزیں چا یہ بلوچستان کے ہنو بنام بلوچستان ملک تو کا جایا رکھ بیتے ہم بات کریں ما یہ وجہ مرچی ادا جام بوتگی کہ یہ اعتراضاوتی گا دنیا برسینے مخصوصاً ادا اروپائی تو کا اول شیئر کے پارلمان آلمانی تو کا یہ اعتراض رسینک بھی وہ آگو شک ببن کے بو رژیم جمهوری اسلامی ایران گیشتر چشیه دیگه مدارا مکنی شما اگر لوتی وتی حقوق بشر که ادعای شعار دیگ بیت رعایت بکنی اولی قدم اشین که جمهوری اسلامی ایران بایکوت بکنی پرچه که شما وقت زانی که یہ رژیم جمهوری اسلامی ایران هر چی گیشتر جغرافیای ایران تو که بمانی درستی ملتانی که آنگو هستند چه بلوچ ببید چه عرب ببید چه کرد ببید چه ترک ببید تو یدگه ملتانی که هستند آیانی حق و حقوق رعایت کنگ نبید و ما یہ چیزا ہمیشہ درستی دنیا لوٹن بگشیں ویشی جاگ کنے فریادی جنے کہ جمہوری اسلامی میں بلوچ لوٹوک نہیں جمہوری اسلامی بلوچستان بس لوٹید میں خاکا لوٹید میں سرزمین لوٹید ما یہ چیزا اجازت نہ دیں لوٹی بلوچستانی تو کا تا 5 میلیون نفر مردم بیاری و آنگو تغییر جامعیت بدانتے و آنگو آمایش بکنتے و ایدہ میں بلوچستانی زرا ساحلہ یہاں کا گل زمینہ تصرف بکنتے بلوچا وتی بلوچستانی تو کا ہم اقلیت بکا انو ہم لوٹی تھے کہ یہ آپا چا بلوچستانا چا دریایا بلوچستان گا مکران گا چس بکم ببارتے ہما اسفان تو کا ہما یز تو کا بلے میں نے تو بلوچا ہنگتا آنگو پا پیٹی آپا مش میں مات گوار چوک ہر روچ یا کشک باند یا گانڈوش وارتے یا 1000 مشکلات دگے مریضی آئین دستا کپیتے ماشاء گوشی تا ادا دنیا میں یہ گپاؤ میں یہ اعتراض ہے کہ ادا حسن پہ یہ بارہ بیش کنیتے بلوچستان ist unsere nationale Identität Beluchi Sprache ist die Wahrnehmung Merkmal der Belutschen Baluchistan Miraj Pajaren
بلوچی زبان بلوچ راج پجارن بلوچستان هویت ملی ماست نه به کشتار سوختبران در بلوچستان تقسیم بلوچستان و تی اعتراضا پیش بداریم. علاوه بر تقسیم بلوچستان در واقع نسبت حقوق انسانی که زیر پا کرد بیگن توسط جمهوری اسلامی در خاک بلوچستان مردمان حق و حقوق انسانی زیر پا کرد جوانان بلوچ کشک بیگن به خاطر نان و سوال مکران که جمهوری اسلامی در واقع لوتی تصرف بکن و تی صنایع آلوده کننده در واقع بیاری و محیط زیست و دیگه خراب بکنده ما به نوعی در واقع و تی اعتراضا پیش داریم گوتیم بگوشیم که تمام جهانیان متوجه ببین که ادام مزنی سیاست نسل‌کشی پیش روگین و محیط زیست در واقع خراب کنگاین و سیادان بیکار کنگاین در واقع کارخانه‌ای که دوتن بودن بیارن آلوده کننده دریا آلوده کننده مردم که سالیان دراز یعنی گشته چند سال ودا مشغول سیادی و تی زندگی گوازی نگاین توسط این صنایع آلوده کننده مجبور بودن بیکار بودن مجبور بودن چاوتی ملکا برونده یکی دیگه سیاست جمهوری اسلامی گویی برنامه ایشیه که جمعیت زیادی چه غیر بلوچان منتقل بکنده ودا و توسط انتقال غیر بومیا مردمان بومی و مردمان بلوچ در اقلیت ناچیزی قرار بداد در واقع هدف چه درستی هدف چه درستی برنامه ایشیه که بلوچان شدن بگردینی و سوال بلوچستان را تصرف بکن و تی بکنده در نتیجه ما درو ادا و تی توارا ور کنگاهی که لوتیم بوشه ما و به نمایندگی چه مردمانی مردم بلوچ توارا لوتیم بوشه که ما مخالف یه سیاست ضد بلوچ و توجه سازمان‌های بین‌المللی و مردم جهان را لوتی جلب کنه که به کمک مردم بلوچ بیاین و چه جمهوری اسلامی بلوچن که یه سیاست‌های ضد مردمی و ضد مردم بلوچ پریز بکن تو او بشر و رعایت بکن چه تقسیم بلوچستان را هم دست بر بداری. سلامت بوجه باز مهربانی منتوار شما باشی موضوع اشاره کتشی که بلوچستانی محیط زیست هم اشاره به صورت عام لوتند خراب بکنند که مردمان مجبور بکند که چا آواتی ملکی که آیان گنت هزارا سال آنگو زندگیش کتا آنگو ویل بکنه
و براون تا شک آوتون تیوتی سیاستا آنگو پیاده بکن. بلوچستان تیاب تفاوتیگی مکنید. بلوچستان چون کنگا ما نمانه. ما دستبندی کنم چه وجه عبدالرؤوف نظرزایی که دعوتی گپ و ترانه در شام بکن. مهربانی ما گوشدار کنم چه. در هفته گذشته ما روز حقوق بشر رو داشتیم که در کشور ما جمهوری اسلامی یکی از کنوانسیونانی که سازمان ملل قرار داره اونا تعهد کردن که حقوق بشر را در جمهوری اسلامی ایران رعایت کردن، ولی متاسفانه حقوق اساسی مردم بلوچ اصلا کلیه اقوام اونجا رعایت نمیشه. یک تدریس به زبان مادری است که در مدارس باید به زبان مادری تدریس میشد که در واقع نمیشه و حق تعیین سرنوشت به دست مردم است که این هم از جمهوری اسلامی رعایت نمیکنه. سه، بهداشت مردم. متاسفانه میبینیم که طرح جمعیتی مردم اونجا را هدف قرار دادن، هر چند مدت میاند زخم مردم را دوباره چرکین میکنن، به جایی که زخم مردم را مداوا بکنن، به مرور زمان توسعه و پیشرفت بیارن در منطقه، آسایش رو برای مردم فراهم بکنن. ولی متاسفانه ما میدونیم جمهوری اسلامی هر روز یه تعدادی از دوستان و نهادهای خودش رو مجبور میکنه که این طرح تقسیم استان و هر چند سالی اونجا دوباره این درد دوباره به مردم نمک بپاشن. ولی متاسفانه میبینید که هیچ برای توسعه سازماندهی و برنامه‌ای که برای بودجه و بهداشت اونجا قرار شده که انجام بده نمیشه. متاسفانه ما اکثر مردم بومی مخالف، اکثر اقوام اونجا مخالف تقسیم استان ما هستن، ولی متاسفانه گوش شنوا. ما اینجا امروز جمع شدیم که مخالفت خودمون رو برای طرح تقسیم استان سیستان و بلوچستان اعلام بداریم و از دیگر سازمان‌ها و پارلمان اروپا بخوایم که جمهوری اسلامی حقوق بشر را اونجا رعایت نمی‌کنند. با این کشور صحبت نموده و در مذاکراتی که در هسته‌ای که دارن تو وین انجام میدن این اهداف رو هم دنبال بکنن که مسائل حقوق بشری و مسائل بهداشتی مردم اونجا که در کشور ایران زندگی میکنند از مردمان همین بلوچ و اقوام دیگه هستن رعایت بکنن. نه به تقسیم بلوچستان، نه به تغییر بافت جمعیتی بلوچستان. کدی چمداری ایچم کدی سنگاری وشبو کجا صوبا ماتی وطن آتاری ماهونو جگر داتا ما گستگ چابراتا ما من تا جانو سر ما سستگ چاماتا ما چوک مزارانی ما سندر لگارانی ما پشتن کندو کی ما صبر ودارانی یک روچی رسی ما بچ گر وقتی جا ای الکا دیاری میں ما یلا دے گنجا نطور میده دستبندی کنند چه وجه آرش خانزهی ادا قطنامه پا آلمانی زبان ادامه و سبوانی. Resolution der Belutschistans Volkspartei zum Gedenken den Welttag der Menschenrechte, Deutsches Komitee. Die Belutschistan Volkspartei veranstaltet jedes Jahr Demonstrationen und Kundgebungen, um den Internationalen Tag der Menschenrechte zu gedenken und seine Verletzung im Westbelutschistan zu verurteilen. Die Menschenrechtsverletzungen in Belutschistan nehmen jedes Jahr zu. Nun wendet sich die Islamische Republik mit ihrer quasi kolonialen Sichtweise und nicht erklärten Militärherrschaft gegen die 30-punktige UNO-Menschenrechtsartikel, in dem die Regime die belutschische Nation bewusst und systematisch an den Rande verdrängt. Die Islamische Republik Iran verhindert den freien Informationsaustausch und verfolgt und bestraft das belutschische Volk.
Die Islamische Republik fordert seit mehr als einem Jahrzehnt den Plan, Belutschistan zu teilen, aber dieses Thema wurde von der Belutschen entschieden abgelehnt. Der Teilungsplan, den das Regime in der islamischen beratenden Versammlung Majlis Shura Islami erhielt, um die Erklärung zu legalisieren, ist ein Plan gegen die Belutschen, der die Belutschen wegen ihrer allmählichen Toten oder ihre Aufnahme in der herrschenden Nation marginalisiert. Dieser Plan wird die Bevölkerungsstruktur durch den Bau von Siedlungen um Küstenstreifen und die Ansiedlung von fast doppelt so vielen Nicht-Belutschen verändern und somit ermöglicht dem Regime, dieses strategisch außergewöhnliche Gebiet zu Besitz zu nehmen. Dieser Akt ist ein Verbrechen gegen die Menschlichkeit und ermöglicht eventuelle Bürgerkriege. Daher muss die internationale Gemeinschaft dies verhindern, um ihre Handelssicherheit zu bewahren und den Regime-Nachbarstaaten von den islamischen Regime Bedrohung zu beschützen. Die nicht in Regimes Macht beteiligten Nationen wie Belutschen, Türken, Kurden, Araber, Turkmenen, Lor und andere ethnische Gruppen und religiöse Minderheiten werden massiv unterdrückt. Der Belutschistans Volkspartei fordert die deutsche Bundesregierung und das Europäische Parlament nachdrücklich auf, die Islamische Republik bei ihren politischen und diplomatischen Beziehungen aufzufordern, die Rechte der Belutschen gemäß der Allgemeinen Erklärung der UNO-Menschenrechtskonvention gewährleisten. Gegen den Willen der Belutschen und der Versuch, Belutschistan neu zu teilen und dem Ziel, den Umsiedlung von Nicht-Belutschen, die demografische Struktur und den Besitz der Belutschen für sich zu beanspruchen, was die Ursache für einen Bürgerkrieg sein konnte, ist ein Verbrechen gegen die Menschheit. Einhaltung der Allgemeinen Erklärung der UNO Menschenrechte und des Völkerrechts. Die Rechte der Frauen sollten respektiert und ihre Sicherheit sollte gewährleistet werden. Stoppen die Hinrichtungen von Belutschen, Gefangenen und anderen Gefangenen unter jedem Vorwand, sowie stoppen das Toten von Menschen auf der Straße. Die Freilassung der politischen Gefangenen und stoppen die Verfolgung der politischen und zivilen Belutsch-Aktivisten. Die Belutschistan Volkspartei, 18. Dezember 2021, Düsseldorf. Danke, Arash Khanzi. Mehrbani Tevjah Minnatwar. Nein zu Belutschistan-Teilung! Nein zu demografischer Änderung in Belutschistan! Nein zur Besetzung des Belutschistan-Küste! چادم دستبندی کنم چه جاوید بلوچی بیدا وکی قطنامه که هست با فارسی زبان هم ادا بانی قطعنامه کمیته آلمان حزب مردم بلوچستان به مناسبت روز جهانی حقوق بشر. حزب مردم بلوچستان به مناسبت روز جهانی حقوق بشر حکم نقض آن در بلوچستان غربی در سالهای اقلام به برگزاری تظاهرات و آگاه رسانی می نمایند. نقض حقوق بشر در بلوچستان هر سال ابعاد بیشتری به خود میگیرد. مردم بلوچ به شیوه شبیه استعماری مدر و شدت قرون باستان از تبعیض مضاعف و چند لایه‌ای رنج میبرند. در جمهوری اسلامی ایران زنان به صورت
مضایف مورد تبعیض قرار میگیرند. در بلوچستان کار ایجاد نمی کنند و کار دولتی با هدف اسکان غیر بومیان و تغییر تدریجی بافت جمعیتی به آنان اختصاص داده می شود. زبان و فرهنگ بلوچ تغییر می شود. کودکان بلوچ به دلیل آموزش اجباری به زبان غیر مادری تغییر می شوند که این امور منجر به اختلال در یادگیری، افت تحصیلی و عدم علاقه به ادامه تحصیل در مقاطع تحصیلی بالا می شود. جمهوری اسلامی بیش از یک دهه است که طرح تقسیم بلوچستان را که با مخالفت قائم ساکنان بلوچستان مواجه شده است تبلیغ می نماید. طرح تقسیم بلوچستان که با دستور رهبر جمهوری اسلامی و توسط نزدیکان رژیم در مجلس شورای اسلامی برای قانونی شدن اعلام وصل شده است، طرح ضد بلوچ است که مردم بلوچ را برای مرگ تدریجی و یا ضعف در ملت حکم و حاشیه می‌راند. این عمل جنایت علیه بشریت محسوب می‌گردد و امکان جنگ داخلی را فراهم می‌سازد. جامعه جهانی برای امنیت بازرگانی خود و رفع تعیین از همسایگان لازم است از اجرای آن جلوگیری و به عمل آورد. ملت‌های خارج از حاکمیت چون بلوچ، ترک، کرد، عرب لوبی به شدت سرکوب می‌شوند. حزب مردم بلوچستان از دولت آلمان و اروپا تقاضا می‌نماید سیاسی و دیپلماتیک خود را از جمهوری اسلامی بخواهند تا برخلاف مردم بلوچ اقدام به تقسیم دوباره بلوچستان شهرک سازی برای اسکان غیر بومیان و هدف تغییر بافت جمعیتی و تصاحب املاک سرزمین مردم بلوچ که جنایات علیه بشریت محسوب می شود و می تواند عامل جنگ داخلی باشد ننماید. حقوق بشر و قوانین بین الملل را رعایت نماید. حقوق زنان را رعایت نماید و امنیت آنان تامین گردد. اعدام زندانیان بلوچ و دیگر زندانیان را متوقف نماید و به کشتار جاده‌ای پایان دهد. زندانیان